خب بچه ها، ما یه چالشی رو اگه اجرا بکنیم خیلی عالی میشه. یکی از دوستان که از هنرجوی ما هستن خلاصه التماس دعا داشتن که یاد بگیرن. میخوایم ببینیم روز به روز من چی رو قراره به دوستمون آموزش بدم و حالا هم برش میزنیم، هم میدوزیم، هم اتوکاری میکنیم تا ببینیم چی پیش میاد، چه مدتی به چه مهارتی قراره برسه. این خانومی که پشتش به ماست همراه ما باشید. ناصر مقدم جون مجهز اومدم که دیگه نتونی از جلوی دوربین فرار کنی. کلا تو دوربینی یو تو یو اونم. خب ببینیم چیکار کردی. خب خوب چسبیده. این پارچه رو اتو زدی؟ آره اتو رفتش خیلی هم جمع. بچه این شکلیه. بخاطر اینکه این زیر چی؟ مثلا لایه بچسبونم به اون رویه که میزتون کثیف نشه. اتو رو چرا خاموش کردی؟ اینو گذاشتی زیر اون قهوه‌ایه که اون لایه زدن که لایی میزنی لایی به میز نچسبه. آره چرا اصلا لایی باید به میز بچسبه؟ اصلا شما فکر کن اینو نه، این پارچه اصلیته. نه ببین پارچه اصلی رو که نمیتونی بذاری رو میز. کلا گفته بودیم که لایه باید یه کوچولو کوچیک‌تر از خب. پارچه اصلی باشه. ولی دیگه چون داشتم عجله می‌بردم که بزنم که شما نبینید یه ذره بزرگ شد. خب ببین، عجله کردن با سریع کار کردن خیلی فرق میکنه. اول اینو در نظر داشته باش، چون عجله کردن کار خراب میکنه ولی سریع کار کردن باعث میشه که کیفیت کار خیلی بره بالا. این دو تا خیلی با هم دیگه فرق میکنن. اینو تو مراحل بعدی بهت میگم چجوری اینو رعایت بکنی. خب این قیچی خودته؟ خودت آوردی؟ باریکلا. خیاط باید قیچی خودشو داشته باشه. خب این میره کنار. یه ذره نورشو کم کنیم. خب این لایی برای این در فیلتابه یه خورده نازک، این یه مورد. بعد سعی کن فیلتاباتو بیراه نبری. نگاه کن پارچه داری کش میاد. این باعث میشه حالا تو این فیلتابایی که شما داری میدوزی زیاد خوش نشون نمیده، ولی اگه جیب 15 سانتی باشه لق میشه. حتی اگه توی دوخت و اتوکاری لقش نکنی، مشتری بپوشه دوبار دست تو جیبش بکنه، لبه های جیب لیور میشه، لق میشه، اصلا خوشگل نمیشه. بعد مثلا اون موقعی که مشتری کار ازت خریده راضیه، میره دوبار میپوشه میشوره، بعد دیگه ناراضیه، میگن چرا اینجوری شد، چرا اینقدر مثلا وله، چرا اینقدر شلو وله. خب این مورد پس رعایت کن. لاییش هم بیراه نچسبون، لاییش هم به راه بچسبون. بذار قشنگ شق و رق وایسه. خب الان یه دونه فیلتاب که آماده کردی از قبل به من میدی من ببینم؟ بعد این الان داشتی میدوختی؟ بله موقع دوختن یکم هم کمترش کنم دردشون. یعنی چقدر کمتر میکنی؟ بمانم نه بگو. یه کوچولو ازش میمونه. کوچولو یعنی چقدر؟ یعنی نصف اینو میمونم. کوچولو ما نداریم، ما اندازه داریم. نصف اونو میمونم. نصف نداریم، ما اندازه داریم.
2 میل، 3 میل، نیم سانت، چقدر؟ اگه بخوام بگم شاید 3 یا 3 میل. 3 میل. اشتباهه. 3 میل به شما خطا میده. خب ما چیکار میکنیم؟ اولش که این الان چروک، این به درد نمیخوره. خب این نباید اینجوری موج داشته باشه، این باید صاف باشه. این نباید اینجوری ریش ریش باشه. خب اصلا حالا یا سردوست میزنی یا قیچی میکنی. من به شما گفتم که فیلتاب بدوز کلن 8 میل در 3 سانت، درسته؟ متر. یعنی 3 سانت 3 میله، این الان 3 سانت و نیمه، این الان 3 سانت و نیمه، این الان 3 سانت و دوباره 3 میله، این 3 سانت کج کوله است. ببین 3 سانت. خب با چی داری علامت میزنی؟ با این؟ با این خب معلومه اشتباه میکنی. ملت مل خوبی نیست. وقتی ملت شما نوکش پهنه، تیز نیست، هر خطی که میکشی خب اولش که دیده نمیشه، دومندش که پهنای خطی که با این مل یا صابون داری میندازی خودش 2 میلیمتره. شما اگر 2 میلیم بر خطا کنی، 2 میلیم بر خطا کنی، 4 میل خطا کردی. یعنی فیلتابای 3 سانتیت همه میشه 3 سانت و 4 میل. پهنای 8 میلت همش میشه 2 میل، اونور 2 میلی بر میشه 1 سانت و 2 میل. خیلی فرقشه. فقط به خاطر نشونی که زدی. اینا مواردی که باید رعایت بکنید. خب که یه مقدار سرسری از کنارش رد میشید. این بده. خب الان یه مل خوب میخوام، ملی که تیز باشه. اگه تیز نیست میریم تیزش میکنیم. برای تیز کردن از قیچی که باهاش داریم مدام کار میکنی چرت میزنی. ببین ما یه سری قیچی داریم، قیچی های چرت زدنه. این قیچی رو خیلی حواسمون از زمین نخوره. اگه زمین بخوره دیگه چرت خوب نمیزنه. چرت خیلی مهمه برای ما. خب یه سری قیچی ها هست که مثلا ما باهاش پارچه های ضخیم میبریم، اونا فرق میکنن. قیچی هست که باهاش پارچه های نازک و مثلا حریر میبریم، اونا فرق میکنن. خب ما خیاطا همیشه یه قیچی هم داریم دم دستیه، کارایی که نباید باش انجام میدیم، مثلا باش کاغذ میبریم یا مثلا نخی رو پاره میکنیم یا صابون میتراشیم. قیچی هم هست که زیاد نمیبریمش تعمیرگاه، برامون مهم نیست. تاب هم داشته باشه برامون مهم نیستش. صابون همیشه باید تیز باشه. حالا میخواد مل باشه، میخواد صابون باشه، هر چی میخواد باشه، تیز. خب این از اینو میذارم کنار. حالا میام برای دوختن این. پهنای این پایه چقدره؟ نیم سانته. بعضی پایه ها هستن پایه ظریف دوزی بهش میگن، یعنی نیم سانت 6 میل نیست، 4 میله. خب بهش میگن پایه ظریف دوزی. اصلا این لبهه خب خیلی نازکتر از اینیه که الان هست. خب من اگر میخوام یه پایه 4 میلی داشته باشم، دوختم و 5 میلی میزنم. متوجه شدی چی شد؟ و وقتی میگم صدای چرخت نمیاد، منظورم اینه. ببین باید این صدا از چرخت در بیاد. اگه این تا وقتی که این صدا رو چرخت نداده، یعنی که باید حالا ها تمرین کنی.
حتی اگه داری یه تیکه کوچیک میدوزی. این الان شد چقدر؟ شد دقیقا نیم سانت. حالا وقتی میخوام دوخت اصلی رو بزنم 3 میل نمیام تو، 2 میل نمیام تو، سوزنم و میکارم بغل این دوخته، 1 میل کوچیک میشه. اگه شما اینو بذاری بخوای 3 میل ازش بیای تو، 3 میل ما یه چشمی میتونی ببینی. الان شما اصلا ببینی هم خیلی تمرکز میخواد، سختت میشه، احتمال خطاتو میبری بالا. شما سوزنتو بکار بغل این، یعنی بمال به این بدوز بیا، 1 میل بیا تو، خودش 1 میل میافته تو. گرفتی چی شد؟ ببین اینجور چیزا خیلی قلقین ها. خب حالا وقتی داری اینو قیچی میکنی، هر چقدر که این ور هست 1 میل کمتر این ور میذاری قیچی میکنی. درست شد؟ من بهت پیشنهاد میکنم اول آرایش بکن با دست، اگه خواستی زیگزال بزنی بعد ببر زیگزال بزن. اوکی؟ مستقیم نبر با زیگزال اینو آرایش کنه انقدیش کنی، دقیق نمیتونی در بیاری. حالا اگر من اینو بدوزم خراب میشه، واسه که همون اتو نکردی. چرا شما باید بگی کلاس من شرکت نکردی؟ خب کف این اتو تمیز شد. حالا تو اون یه تیکی که بهت گفتم دیگه، اونجاش فیلم نگرفته بودیم، بشقافت رو میزت بود، پر سرنخ بود میزت، بعد چیزهای غیر ضروری روی میزت من میدیدم. این خودش اشتباس، این خودش باعث میشه که شما خطا بکنی. درسته؟ حالا من 3 سانتی میخوام، چقدری میبرم؟ 6 سانتی. زیاد بزرگم نمیبرم. درست شد؟ حالا یه دونه میدوزم، بیا 3 تا بدوزیم که سری دوزیشو بهت بگم چیکار میکنی. 6 تا پس میبرم. پارچت متقاله، چون سفیده واسه نشون زدن یه خود اذیتت میکنه، ولی خب ما میدوزیم ببینیم چی در میاد. مترتو میذاری، یه خط میکشی، از سر متر استفاده نمی کنی. چرا؟ خطا داره. باریکلا. خب این اندازه میزنی، اینجا تیز بودن اون صابونه خودشو نشون میده، هم خطش خاناتره، شما کمتر دچار اشتباه میشی، همین هم که خیلی تیزه، یعنی دیگه خطا نمیده. ما تو بازارم اینجوری کار میکنیم دیگه، مثلا ایرها یه سری کار میگیریم دستمون، هر مانتو مثلا 6 تا فیلتاب جلوش داره، یه سکاره 10 تایی میشه 60 تا فیلتاب. این 60 تا فیلتاب رو یه روز طولش نمیدیم که، تو یه رو 20 دقیقه میدوزیم تمام میشه میره. من تو چطوری با این روش سری دوزی میشیم، اول علامت ها رو میزنیم، بعد شروع میکنیم به دوختن. تو کلاس چی گفتم در مورد این موقع اینجور مواقع؟ آره اینو یکم ریزش میکنیم تو حالت عادی. کلا جاهایی که یه مقدار حساسن، خب آره درجه دوخت ما ریز میکنیم. پایه رو بلند کردم، با این اصلا کاری نداریم ها، اینو داده بودی بالا. خب نه دیگه نباید سوتی بدی دیگه، این اصلا دلیل خوبی نیست جلوی من و فلان این حرفا. نه، طبق نمونه دوختی که ازت دیدم کلا داری سوتی میدی، اونجا که من نبودم خودت دوخته بودی. ما با این کاری نداریم، این فقط مال وقتیه که ما میخوایم چرخ رو تعمیر کنیم یا مواقع مثلا خاص، وگرنه اصلا ما با اون دست نمیزنیم.
اون مالا چرخهای ژانومه است که شما اونجا پایه رو میدی بالا. چرخ راست دوست که این حرفا رو نداره. خب سوزنم ببین اینو بلند کردم پایه رو، سوزنمو یه دونه میکارم تو تر، یعنی میمانم به دوخت قبلی، ماماس روی اون خطی که زدم. درست شد؟ در جا 4-5 سوزن میزنم. میبینی در جا دارم سرقمی میزنم، جلو عقب نمیرم. خب اینو میکارم بغل این. دوباره در جا سرقمی میزنم. این نخو میاری میذاری اینجا. درست شد. سرنخشو دیگه اینجا با دست نمیکشی بکنی، حتما با قیچی میگیری. درست شد. حالا ما تو بازار اینجا چک نمی کنیم، همه رو میدوزیم بعد میایم چک میکنیم، یعنی تا بتونیم مراحل رو کم میکنیم، یا به صورت سری کاری انجامش میدیم. یعنی یه دونه نمیدوزیم هی چکش کنیم بعد بریم بعدی رو بدوزیم. ببین این صدا رو من از چرختون نمیشنوم. درست شد؟ دقیقا سر علامت. سوزن تو کار بودا، پایه رو بلند کردم چرخوندم. این ریزه‌کاری‌ها کارو تمیز میکنه. این ریزه‌کاری‌ها نداشته باشی اذیت میشی. اینو بلند میکنم میام جلو، روبروش اینو میکارم. درست شد؟ نخ اون بره میذارم این بر که آره یکی بشه، یه سوزن اشتباهی نرم جلوتر. مخصوصا تو جیبای 14-15 سانتی این حرکت خیلی خوبه، باعث میشه که کم و زیاد نزنی سوزناتو. سرنخ اصلا نذار روی میزت باشه، هر چی هست بنداز پایین. ببین من الان دوختو سعی میکنم دوختو نگم من الان تمرکزت روی موارد غیر از دوختی باشه. دارم اون اخلاقیات کار کردن رو دارم بهت میگم، سلیقه کار کردن رو دارم بهت میگم. خب به اینا هم توجه بکن، نه اینکه آقا فقط اینجا نیم سانت باشه 4 میل باشه اینا، نه، به خودت دید تو وسعتش زیاد کن. الان دیگه شما از این قسمت ظریف‌تر دیگه تو لباس تقریبا نداری دیگه، ولی صدای چرخ رو داری قشنگ میشنوی دیگه. وای به این که شما بخوای یه درزی نیم متری بگیری دیگه، قشنگ چرخت باید نعره بزنه. اگه صدای چرخت در نیاد ما میگیم آقا با دنده مرده داری کار میکنی. مثل رانندگی بلدی؟ اونایی که رانندن ازشون بپرس بگو دنده مرده یعنی چی. حتما بپرسا. دنده مرده باعث میشه شما زیاد بری مکانیکی، پشت فرمون میشینی، پدر موتور گیربکس رو در میاره. چرخ خیاطی هم همون جوریه. دنده مرده کار بکنی کارت سکه‌دار نمیشه. خب الان اینا رو دوختم. ببین سرنخ نذاشتم روش بمونه، سرنخ باشه برمیدارم. اوکی. بعد حتی انقدر سرنخ هم نمیذارم روش بمونه. اینا عادت هایی که شما ندارید. یهو میبینی اینجا مثلا 20 سانت 30 سانت
10 سانت 5 سانت، من حتی 2 سانت سنخ هم دارم ازش برمیدارم. این باعث میشه که کارم تمیز در بیاد. حالا که این کاری کردم، نگاه کن سری دوزی اینجوریه، ببین. حالا اینو بلند میکنم ببینم روبره همه یا نه، روبره همه یا نه. هر سه تاش روبره هم بود. میچرخونم این بره میبینم روبره همه. یه نصف سوزن این توه، میتونی نمیدونم میتونی تشخیص بدی یا نه. خب یه نصف سوزن این توه، این میزونه، یه نصف سوزن اینه. حالا یه نصف سوزن اگه تونستی اینو درست کن. حالا چشت نصف سوزن رو میبینه اصلا؟ خب الان یه اشتباه کردم، نگاه کن اینجا رو، روی دوخت قبلی نزدم، کنارش زدم. الان اینو برگردونم این فیلتاپ دیگه درست حسابی وای نمیسته، پف میکنه، گلمبه میشه. چرا؟ چون رفتم توی فیلتاپ رو دوخت زدم. درست شد؟ بعد حواست باشه اینجور چیزا رو. به خاطر یه نصف سوزن الان حدود 30 تا سوزن زدم، دیدی؟ کار نیکو کردن است، پر کردن است. اگه الان نمیتونی این کارا رو بکنی ناراحت نباش، فقط اینو بدون که باید اینا رو انجام بدی. همین که تو ذهنت بیاد که من باید این کار رو انجام بدم یاد میگیری. درست شد؟ حالا چرتاشو میزنم. یه دونه، دوتا، سه تا. حالا قیچی رو اینجوری میگیرم دستم، حالا چرتاشو میزنم. اینجا چرت زدن، قیچی چرت زنی اینجا مهمه. الان من با قیچی دم دستیم دارم این کارو میکنم و این قیچی توی که قیچی خوبی هم هست، با این بزنم خیلی دقیق تر در میاد. ببین این قیچی شما برای چرت زدن خوب نیست. چی کارش کردی؟ نوکش سالم نیست. میبینی مجبورم 3-4 بار اینجوری کنم تا چرتو بزنه، نمیزنه، ریش ریش میکنه پارچه رو. این باعث میشه نوک فیلتابات بد در بیاد. بچه‌ها قیچی مشکیه رو به من میدین؟ قیچی خود منو؟ نه این دم دستیه، نه اون یکی. اینو ببین، دیدی؟ با یه بار زد. ولی قیچی شما 4-5 بار دهنشو باز کردم بستم. قیچی شما این لبه رو ریش ریش کرد، قیچی من نکتیز در آورد. خیلی فرقشه ها. اگه میبینی نوک جیبات داره بد در میاد مثل اینا میشه که شما دوختی، ناکن میبینی لبه جیبا اینجوری ریش ریش شده، اینا همه به خاطر چرت زدن اشتباه. شما حالا همین چرت زدن رو بتونی یاد بگیری، رعایت بکنی، همین اصولی که الان گفتم، خیلی از جاها کار تغییر میکنه. یقه‌هات رو یه جور دیگه میدوزی، زاویه دوزیات تغییر میکنه، بعد خیلی اصلا تاثیر داره رو خیلی از جاها. یعنی فکر نکن این نکته الان فقط مال همین مادگی فیلتابه، نه این خیلی جاها به کار میاد. شما چه مردانه بخوای بدوزی، چه بچگانه، چه زنانه، چه پالتو، چه بخوای باکس بدوزی، هیچ فرقی نمیکنه. این مهارت ها اصول پایه است. دانشگاه رفتی؟ نه. نرفتی. تو دانشگاه که میری یه سری علوم میگن علوم پایه، یعنی هر رشته ای رو برداری اون درس ها رو باید پاس کنی. پس هر موقع چرت زدی گوشه جیباتو، دیدی داری 4-5 بار انجامش میدی تا
چرت بخوره یعنی اون جیب قراره خراب بشه. حالا مثلا ما تو بازار میخوایم بشینیم 60 تا فیل تاپ ببندیم، 60 تا رو میزنیم اینجوری چرت میزنیم، عین 60 تا رو میدوزیم، سرنخاشو میگیریم، چرتاشو میزنیم، بعد میام عین 60 تا رو اینجوری پشت رو میکنیم، عین آروم. ببین یه دونه اینور یه دونه اینور، فشار نمیاریم به این لبه ای که زدیم، فشار بیاری جاش گشاد میشه، اینجا فشار دست کار جمع میکنه. درست شد؟ اینه که برگردوندیم و میه سراغ بعدی. حالا بزنه منم خراب کرده باشم. آی خنده داره. چرا خراب نمیکنی؟ شما مگه اوستایی میشناسی که خراب نکنه؟ من که ندیدم تا حالا. اوستاها بلدن کارو درست کنن، خرابکاری درست کنن. اینو بارها گفتم. خب نگاه کن. همینجا نگاه میکنم اگر بالا پایین بیاد نمیدوزم، دوباره برش میگردونم، اگه یه نصف سوزن یه سوزن بالا پایین باشه دوباره درستش میکنم، نمیدوزم بعد میگم حالا چیکارش بکنم، چون بعد یه کاریش نمیشه کرد. خب اینجا خودش نشون میده، نگاه کن الان اینجا رو میبینی، ببین مشکل نداره، خیلی ریزه آخه تیکه تو دوربین زیاد دیده نمیشه. نگاه کن این ور الان صافه، این ور یه نصف سوزن بالا پایینه، این یکی رو ببینیم، میبینی اینا خیلی ریزه ها، اینا نکته است. خب دقت کن، میبینی یه ذره پف داره، چرا؟ من 1 میل مونده به کنج این لبهه چرتمو تموم کردم، برگردوندم، انا اون 1 میل باعث میشه اینجا پف وایسه. این 1 میل رو چیکار میکنم؟ این پفو موقع دوختن یه ذره میکشمش، یه ذره که بکشم شق و رق وای میسته. میدونی من چند هزار تا جیب دوختم مثلا تا این 1 میل رو بفهمم یعنی بتونم انجام بدم، مگه نه همون 10 تا اول که اوستام گفته بود فهمیده بودم، فقط نمیتونستم انجامش بدم. پس این کار باید زیاد انجام بشه تا اون قلقه رو دسته بشینه. پس اینجا چی میشه؟ صبوری حرف اولو میزنه. درست شد؟ این الان میزونه هر دو طرف. من دارم آروم انجام میدم که شما متوجه بشی ها، اگر نه تو بخوام بدوزم اصلا اینقدر آروم کار نمیکنم. خب اینم میزونه، این فقط یه نصف سوزن بالا پایینی داره. نگاه کن یه ذره اینو میکشم، دیدی؟ این شق و رق که با این میسته حالا میدوزم. نمیدونم میتونی ببینی خیلی ریزه، من این نورم خاموش میکنم که تو دوربین دیده بشه، حالا نمیدونم اصلا دیده میشه یا نه. بعد کلاس 14 ما اینا خیلی حرفه‌ای فیلم برداری کردیم، یعنی کاملا دیده میشه. خب اگر یه ذره این دهنه گشاد باشه اینجا موقع دوخت یه ذره جمعش میکنم، یه ذره که دارم بهت میگم 1 میله ها، نه اینکه مثلا 2 میل 3 میل. 2 میل 3 میل یعنی کلا خرابش کردی، ولش کن. خب 1 میل نگاه کن شد این. خب حالا میام این و میبینی یه ذره پف داره گوشه هاش. خب ببین یه انگوش میذارم این ور، یه انگوش میذارم این ور، نکن این و این، یه ذره اینو میکشم، دیدی چی شد؟ این باعث میشه این شق و رق وایسه. همین یه ذره ها انقدر تاثیر داره تو تمام جیب ها، فیل تاپ ها،
داری میدوزی، این یه ذره کار جمع میکنه، باعث میشه گوشایی جیبت خیلی خوشگل در بیاد. نگاه کن. خب حالا میریم بعدی. تازه از این اصلا من راضی نیستم، چون اصلا دستم گرم نیست به کار. من الان یه 4-5 تا فیل تاپ بدوزم دوباره کوک میشم. ببین همونطور که چرخت باید تنظیم باشه، خودت هم باید تنظیم باشی. تموم شد. خیلی تأثیر گذار. اگه خودت گرم نباشی رو کار، تنظیم نباشه دستت، خب تو دل کار نباشی، کیفیت کارت میاد پایین. هزاری هم کار بلد باشی، کار تمیز از زیر دستت در نمیاد. به خاطر اینه که میگم باید مدام کار کنید. تو اگه داری لباس میدوزی نباید هفته یه دونه بدوزی. اگرم مشتری نداری باید مواقعی که مشتری نداری تیکه پارچه برداری تمرین کنی، یعنی نباید سرد بشی. اوکی؟ من الان سردم چون چند وقتی پشت شخ نشستم. اصلا فکر کنم الان من بیشتر از 1 سالی که فیل تاپ ندوختم. حالا دیگه از به بهانه وجود شما، حضور شما، خوب شد که من بشینم پشت چرخ. خدا رو شکر. خدا رو شکر. نه واقعا خوبه. من دنبال بهانه بودم اتفاقا. تعارف نداریم با هم که. این نکاتی که دارم میگم به خدا از این جیب دوختنه مهمتره. اینا رو باید رعایت بکنی. خب بعد اینکه تموم شد اینا رو بلند میکنی، سری دوباره 1 سانت از هر کدوم میزنی و قشنگ قیچی میکنی. سری کار کردن یعنی این. یعنی مثلا شما یه کاری رو میخوای 5 تا عروش انجام بدی، 5 تا رو مرحله به مرحله با هم میبری جلو. یه دونه نمیدوزی تمامش کنی بعد بری بعدی رو بدوزی. 5 تا رو مرحله به مرحله با هم میبری جلو. حالا میریم برای اتو زدن. اتو سیلترمون هم که خاموشه، میریم برای اتو گالور. خب بالشتک کو. خب بده به من از پشت. خب ببین همینجا که میخوام اتو کنم دهنه جیبو میبندم. کج اتو نمی کنم دهنه جیب باز باشه یا فیل تاپ باز باشه بعد بگم حالا میرم دهنشو میبندم. نه، همون اول اتو تو درست بساز. ببین چقدر نرم اتو میکنم. اصلا فشار نیار به هیچ چیزی، نرم کار کن. یکی از دلایلی که زود خسته میشید تو کار کردن به خاطر اینکه وسایلاتون رو صفر میگیرید دستتون. خب اتو پرسی نزدم، فقط یه گرما بهش دادم یه ذره بخوابه که برگردونم مطمئن بشم از سلامتش. درست شد؟ این پارچه رو قشنگ اتو کرده بودی جمع کرده بود خودشو، چون دوباره جمع کرده. خیلی جمع میشه. خب برای تمرین خود پارچه‌هاتون رو بهتر انتخاب کنید که این چالش ها رو نداشته باشه. بعد که یه خود دستت راه افتاد حالا برو پارچه‌ای که چالش دارن انتخاب بکن. همه چالش ها رو با هم نگیر دست مثلا باش روبرو بشی. این از این زیر نمیبینی من چیکار دارم میکنم؟ میبینی؟ نه کن با دستی میگیرم وا میکنم. میبینی؟ میگیرم میکشم وا میکنم بعد اتو میکنم. خب شما ندید بگیری خود من خراب کاری کردم، گفتم گرم نیستم اون کار.
شق و رق وایسادن. آره باید بشینه سر جاش. نمیگیرم بکشم که وا بشه ها، میشونم سر جاش با اون کشیدنه. خب این شد فیلتابای من. آره این فیلتابای اونا، فیلتابای ما. خب حالا این مراحلی که بهت گفتم رو انجام بده، ببینیم که من به خودم نمره 60 میدم از 100. سری بعد حتما میشم 80، یعنی ستای بعدی. ستای بعدی به 99 میرسونمش، یعنی 99% کیفیت. یه خود کافی انگشتام گرم بشه فقط. الان با همین چیزی که گفتم شروع کن بدوس. این آموزش ادامه داره ها، این آموزش ادامه داره. ببینیم حالا نکات بعدی. یه تمرین خیلی خوبم بهت بدم، خونه حتما این تمرین رو انجام بده. تایمت خالی میشه این کار رو انجام میدی. خب یه پارچه سفید یا هر رنگی بر میداری با یه نخ مخالف. خب حالا ما بازاریه بهش میگیم نارنگ. خب یه دوخ میزنی، درست شد؟ ماسوره تموم شد. روی همونو دوباره میدوزی میای. منتها صدای چرخ تو باید بشنوی. آره این فایده نداره، اینجوری باشی فایده نداره. اینجوری بخوای بدوزی، اینجوری نه، اینجوری همه بلدن بدوزن. خب باید اینجوری بدوزی، یعنی باید قشنگ پدال تو هی بزنی تو سرش، هی فشار بدی. حالا چه ژانومه از چه صنعتی هر چی که هست. خب بعد میای دوختتو چک میکنی، باید دقیقا رو خودش باشه. اینجا الان من یه مین اومدم بیرون، دیدی؟ این اشتباهست، اشتباه بود از اول. میای روی این دوباره. این کار رو روزی هر چند تا، 50 تا 60 تا 20 تا، هر چند تا که میتونی. خب باید تمرین بکنی تا وقتی که میای میبینی اصلا ناکن. دوباره اینجا من یه میل افتادم بیرون، یه میل افتادم بیرون، اینجا خوبه، دوباره از اول اشتباه کردم. حالا همه میگن چرا خودت نمیتونی. به خودم این خود دستم گرم بشه، چند وقت پشت چرخ نشستم. خودم کوک نیستم. نوازنده ها اینو میگن یا وقتی صدای خوبیه که هم ساز کوک باشه هم نوازنده، ارتباطه باید برقرار بشه، وگرنه هر کار کنی حرفه‌ای هم باشی صدای خوبی در نمیاد. یا کن این سری خیلی بهتر شد. این سری فقط یه دونه اینجا کوچولو، اونم نیم میله. بعدی بهتر میشم. میبینی هی هم سرعت هم داره بیشتر میشه. خب هر موقع هم دیدی پشت چرخ خم شدی به سمت چرخ، یعنی داری خرابکاری میکنی. به هیچ عنوان باید شق و رق بشینی.
می‌بینی هی دارم بهتر میشم. خب این تمرین خیلی خیلی مهمه. هر چی میخوای بدوزی، میخوای مردونه بدوزی، زنونه بدوزی، هر کاری میخوای بکنی باید این تمرینات رو انجام بدی. برو ببینم چیکار میکنی. افتادی تو تصویر، الکی نچرخ. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.